سلام، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان. این هفته براتون این لباس کودک رو آماده کردم که از بافت رکن و بافت ساده هستش و بسیار بافت ساده ای هم هست دوستان. من این رو برای سایز خیلی کوچیک بافتم، ولی شما با اندازه گیری میتونید به هر سایزی که بخواید اون رو ببافید. از میل شماره 5 استفاده کردم و از کلاف های دوستان آلیزه برجون باتیک استفاده کردم. من از 2 کلاف استفاده کردم، 2 رنگ بندی مختلف که البته کل کلاف رو من نبافتم، اضافه اومدش، چون که گفتم این لباس خیلی کوچیک هستش، یعنی برای تا 1 سال میتونه تن بکنه که اندازه ها رو در پایان ویدیو براتون گفتم. و از قلاب هم استفاده کردم برای قسمت یقه و این قسمت برای حلقه آستین. امیدوارم که شما هم این لباس رو ببافید و خوشتون بیاد دوستان. قسمت پشت لباس رو هم بهتون نشون بدم. ببینید چون که این کامواها رنگ بندی داره توش، به قسمت پشت این رنگ ها افتاده. ببینید قسمت پشت این رنگ بندی ها هستش و قسمت جلوی لباس این رنگ بندی رو داره. اگر خوشتون اومد دوستان عضو کانال بشید که هر هفته با بافت آموزش یک لباس کودک همراه من باشید. اگر آماده هستید بافت این لباس رو با هم شروع میکنیم. دوستان برای بافت این لباس من از 2 کلاف آلیزه برجون باتیک استفاده کردم که رنگهاش با هم دیگه متفاوت باشه. ببینید الان رنگهایی که توی این کلاف هستش که البته من قسمت پشت لباس رو چون بافتم یه سری از رنگها الان اینجا نیست، بعد رنگهاش با هم دیگه متفاوت باشه، یعنی رنگهایی که توی این کلاف هست توی این کلاف نیستش و رنگهایی که توی این کلاف هست توی این یکی نیستش و اینطوری بافتمون زیباتر میشه و بهتون میگم که چجوری باید با این 2 کلاف این لباس رو ببافید و این رو براتون توضیح بدم که به این صورت نیستش که بخواید مثلا هی نخ‌ها رو بچینید و نخ بعدی رو اضافه کنید. ببینید اینجا 1 دست هستش دوستان، ببینید اینجا 1 دست هستش، فقط قسمت ابتدایی هستش که نخ رو وصل میکنیم و دیگه تکه کردن و وصل کردن نداره. مارک کامبوها رو بهتون میگم، آلیزه برجون باتیک هستش و این یکی هم آلیزه برجون باتیک هست. شماره رنگاش با هم متفاوت هستش. یکی از اینها شماره رنگش هست 43، اینه 4340 هستش و این یکی هست شماره رنگ این کلاف هست 4684 هست. و برای بافت این لباس دوستان اول من باید بیام این مدل رو به شما توضیح بدم. لباس ساده ای هستش، فقط باید حلقه آستین رو چند تا دونه کور بکنید و کار خاص دیگه ای نداره و رنگ بندی ها رو بهتون بگم که چجوری هستش. خب من برای بافت این ابتدا 43 تا دونه سر انداختم. دوستان ببینید هر کدام از این بیزی ها 7 دونه هستش. این از 7 دونه تشکیل شده و بین 2 تا بیزی هم 7 دونه هستش که به صورت ساده هست. بیزی هامون به صورت ساده بافی هستش و برای اینکه بافت بعد رو هم شروع بکنیم 4 رشت ما بافت رکن داریم که 2 تا رکن به ما داده، یعنی هر 4 تا رشت که میبافیم 2 تا بافت رکن به ما میده و ابتدای کار هم با بافت رکن شروع شده دوستان. خب الان من 43 تا دونه سر انداختم. این قسمت ابتدا و انتهای کار رو شما میتونید مثلا 4 تا دونه، 5 تا دونه، 6 تا دونه، هر چقدر که مثلا دوست داشته باشید میتونید این قسمت ابتدایی رو برای حاشیه در نظر بگیرید که من 4 تا دونه در نظر گرفتم برای این قسمت و 4 تا دونه هم برای این قسمت پایان در نظر گرفتم که این جزء مدل نیستش دوستان. ببینید بعد شما این لباس رو به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید خب میتونید ببافید، به این صورت که اول یه چند تا دونه سر بندازید، چند تا دونه که اقلا 2 تا از این بافت‌های
لوزی رو داشته باشید 29 تا دونه سر بندازید که 2 تا بافت لوزی داشته باشید و 1 دونه هم از این بین 2 تا لوزی ها این 7 تا رو داشته باشید و 4 تا برای حاشیه این سمت 4 تا برای حاشیه این سمت یکم ببافید و این رو نمونه کارتون قرار بدید برای اندازه گیری و بعد مثلا سایز بزرگسال که میخواید ببافید دور سینه اون شخص رو اندازه بگیرید و ببینید که چقدر دونه باید داشته باشید که مثلا اگر این 29 تا دونه ببینید مثلا 29 تا دونه رو اندازه بگیرید ببینید چند سانت میشه و تعداد دونه ها رو به دست بیارید خودتون. خب الان این بافت رو براتون توضیح میدم. من برای قسمت جلو 43 تا دونه در نظر گرفتم. خب الان باید بیام 4 تا رج به صورت بافت رکن ببافم، یعنی همه دونه ها رو باید بیام از زیر ببافم دوستان. پس 4 رج رو من از زیر میبافم. رج زیرم که به این صورت هستش برای کسایی که مبتدی هستن نخ باید زیر قرار بگیره و همه دونه ها از زیر بافته میشه. خب بعضی از دوستان هستن که برای بافت رکن همه رو از رو میبافن که هیچ فرقی نمیکنه دوستان. من بافت رکن رو از زیر میبافم. خب این 4 تا رج بافت رکن رو من میبافم و بعد این قسمت رو براتون توضیح میدم. دوستان الان من 4 رج بافت رکن رو بافتم و باید بیام نخم رو عوض کنم و از کلاف دیگه استفاده کنم. برای بافت های رکن از یه دونه از کلاف ها استفاده کنید و برای بافت های ساده بافی و بیزی ها از کلاف دیگه. من الان برای بافت رکن از این کلاف استفاده کردم دوستان و برای بافت بیزی ها از این کلاف استفاده کردم. الان ببینید نخم رو اضافه می کنم و این بافت رو براتون توضیح میدم. خب 4 تا دونه اول رو دوستان برای حاشیه این سمت در نظر بگیرید، 4 تا دونه رو برای حاشیه این سمت. الان من این 4 تا دونه اول رو از زیر می بافم. 1 2 3 4. این نخ رو میتونید به هم دیگه به این صورت گره بزنید. اولیش رو این رو گره بزنید یه دونه و محکمش کنید. خب این بافت های بیزی هر کدومش دونه از 7 دونه درست شده. من این رو بردارم. هر کدومش از 7 دونه تشکیل شده دوستان. خب الان من 7 دونه از زیر می بافم. 1 2 3 4 5 6 7. خب 7 دونه رو یک رج بافتم. این 7 دونه رو باید 2 رج ببافید به صورت ساده بافی. الان من رج رو هستم. دونه اول رو هم ببافید دوستان. 1 2 3 4 5 6 و 7. الان من این 7 دونه رو به شکل بافت ساده 2 رج بافتم و بعد برمیگردم. برگردید دوباره 1 2 3 4 5 6 تا دونش رو ببافید. یک دونه نبافته روی این میل باقی میمونه و بعد دوباره برگردید. خب دونه اول رو هم ببافید. الان این بار 1 2 3 4 5 5 تا دونه ببافید. یک دونه هم این سمت بذارید. پس یک دونه نبافته این سمت، یک دونه نبافته این سمت.
به همین صورت این بیضی شما درست شد دوستان. بعد الان بافتتون رو ادامه بدید. خب ببینید الان 7 دونه بافته شد. 1 2 3 این 4 تا که برای حاشیه گفتیم هست. این یکی 1 2 3 4 5 6 7 دونه. خب الان بین هر دو تا از روی این براتون توضیح بدم. ببینید بین هر دو تا بیضی، این قسمت اینجا مثلا بین هر دو تا بیضی دوستان 7 دونه هم هستش که به صورت ساده بافته شده و مدل نیستش. خب الان باید این 7 دونه رو ببافیم و بعد بیضی بعدی رو درست کنیم. خب الان من اینو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7. خب این 7 دونه وسط به این صورت. خب حالا باید دوباره بیضی بعدی رو درست بکنیم. پس 7 دونه میبافم. بعد 1 2 دورش باید این 7 رو ببافم. 3 4 5 6 7. یعنی این 7 دونه رو دقیقا همین کارهایی که این قسمت انجام دادید رو باید انجام بدید. خب الان یک رج اون 7 رو بافتم. اینم دومین رج. 2 3 4 5 6 7 و بعد دوباره باید اینجا برگردید. خب الان دوباره دونه اول رو ببافید. 1 2 3 4 5 6. یک دونه نبافته توی این میل باقی میمونه و بعد برمیگردیم. دوباره توی این رج 1 2 3 4 5 یک دونه هم این قسمت میذاریم و بعد دیگه بافتمون رو ادامه میدیم. اینا رو میبافیم. خب الان این 7 دونه بافت بیضی رو بافتیم. خب بعد 7 دونه برای این دونه وسط ها ببافیم. 7 دونه به صورت زیر میبافم. 1 2 3 4 5 6 7. ببینید به این صورت الان در اومده. خب الان 7 دونه برای بیضی باید ببافم. 2 رج به صورت ساده بافی. 2 3 4 5 6 و 7. خب این یک رجش رو بافتم. یه رج دیگه از رو هستش، از رو می بافم. 2 3 4 5 6 7. برمیگردم و الان باید یک دونه اون سمت یک دونه این سمت بعدا نبافته روی میل بذاریم. 2 3 4 5 6 تا دونه میبافم. این دونه نبافته میمونه. دوباره 1 2 3 4 5 تا میبافم. نبافته روی میل میمونه و بعد بافتم رو ادامه میدم. خب اینو ادامه میدم. این 4 تا دونه اول که برای حاشیه هستش رو از زیر میبافم. بافت ما به این صورت کامل میشه و باید الان با این نخ یک رج دونه ها رو همه رو از رو ببافیم. همه دونه ها از رو بافته میشه. کل بافت به این صورت دوستان. کلاً از بافت رکن و ساده تشکیل شده.
همه دونه ها رو از رو میبافم. رج بعد دوباره باید 4 رج بافت رکن ببافیم. فقط باید دفعه بعد که میخوایم مدل رو بندازیم جابجایی این بیزی ها هستش که اون رو براتون توضیح میدم. یعنی نوع باف که تغییر نمیکنه، فقط جاش رو باید عوض میکنید. خب این بافت رو هم بافتم. الان دوباره این نخ رو دیگه استفاده نمی کنیم دوستان. نخی رو استفاده می کنیم که بافت رکنمون رو می بافتیم. این نخ هستش. این رو میاریم بالا. ببینید برای اینکه نخ هامون پایین نیفته، این نخ ها که هی میخوایم استفاده بکنیم، اینا رو باید اینطوری بپیچید به هم دیگه و این رو بالا نگه دارید که به این صورت دوستان بیارید نخ ها رو بالا. خب الان باید از این نخ استفاده بکنیم و 4 رج بافت رکن ببافیم. خب 4 رج رو از زیر باید ببافیم. پس حواستون باشه این نخ‌ها که رسیدید به اینجا، اینا رو همینطور این نخ‌های قبلی رو بپیچید و که به سمت بالا بیادش. خب من الان 4 رج بافت رکن رو میبافم. خب الان من دوباره این 4 رج بافت رکن رو بافتم. ببینید 2 تا بافت رکن اینجا به من داده به این صورت. و الان میخوایم دوباره با هم این بیزی ها رو اینجا ببافیم. ببینید الان یک بیزی اینجا هستش. الان قسمت بالای اون دیگه نباید بیزی بزنیم. این قسمت 7 دونه‌ای که این قسمت به صورت ساده هست باید بالاش بیزی بافته بشه. به این صورت دونه بیزی هامون جابجا میشه. خب اول از همه که اون 4 تا دونه‌ای که اون 4 تا دونه رو 1 2 3 این 4 تا دونه رو میبافیم و بعد اینجا 7 تا دونه رو به صورت ساده میبافیم. 2 تا 3 تا 4 5 6 7. این 7 تا رو نباید بیزی درست کنیم چون که ببینید زیرش بیزی هستش، پس بالاش 7 تا دونه ساده میشه. بعد این قسمت که زیرش ساده هست 7 تا دونه باید بیزی اون 7 تا رو درست بکنیم. 1 2 3 4 5 6 7. من این رو بردارم. خب این الان 7 دونه رو بافتم. برمیگردم، یک رج بافتم، دومی رج رو هم میبافم. 2 تا 3 4 5 6 7. حالا دوباره برمیگردم. پس الان 7 دونه رو من بافتم. یعنی دقیقاً مدل همین مثل پایینه، هیچ فرقی نداره، فقط جابجا شده. 1 2 3 4 5 6 تا دونه میبافم، یک دونه میذارم بمونه. الان دوباره 1 2 3 4 5 تا دونه رو میبافم، یک دونه توی میل نبافته باقی میمونه و بعد بافتم رو ادامه میدم. خب اینا رو میبافم. خب الان این قسمت دوباره باید 7 دونه به صورت ساده ببافیم. 1 2 3 4 5 6 7. ببینید به این صورت در اومد. الان این قسمت یک دونه بیزی هست، این قسمت یک دونه. به این صورت که میبافیم این به این شکل در میاد دوستان. خب الان این قسمت رو باید بیزی رو ببافیم. 7 دونه رو 2 رج میبافم. 2 3
4 5 6 7 یک رج 1 2 3 4 5 6 7. خب 7 تا دونه رو 2 رج بافتم، برمیگردم و بعد الان 1 2 3 4 5 6 تا دونه میبافم، یک دونه روی میل قرار میدم نبافته و بعد برمیگردم 2 3 4 5 تا میبافم، یک دونه روی این میل و بعد بافتم رو ادامه میدم. خب الان یه بیضی هم اینجا درست شد و بعد 7 تا دونه به صورت ساده 1 2 3 4 5 6 7 و 4 تا دونه هم برای حاشیه هست 3 4 و بعد رج بعد همه دونه ها از رو بافته میشه. همه دونه ها رو اینجا از رو میبافیم. خب دوستان ببینید بافت ما الان به این صورت در اومده و بعد دوباره همینا هی تکرار میشه. دوباره با این رنگ ما میایم 4 رج بافت رکن رو میبافیم و بعد دوباره مدل میندازیم. یعنی این هفتایی که الان اینجا هستش برای وقتی که مدل رو خواستیم بزنیم، این هفتایی که این قسمت هست باید بیضی بشه، این هفتایی که زیرش بیضی هستش ساده بافته میشه. این رو به همین صورت میبافیم. ببینید الان من این قسمت رو این تکه رو که بافتم رنگ بندیش به این صورت بوده، ولی توی این قسمت رنگ بندی تغییر کرده که اشکالی نداره. و بعد این قسمت رو من برای کودک دارم این رو میبافم، کوتاه هستش، اندازه میگیرم. ببینید چقدر باید ببافیم، تقریبا 22 سانت که ببافیم کافی هستش. پس من این قسمت رو به اندازه همین قسمتی که بافتم، شما 22 سانت که ببافید کافی هستش. به همین صورت مدل رو میبافم و بعد این کور کردن داره که کور کردنش هم خیلی ساده است، اون رو هم براتون توضیح میدم. دوستان الان رسیدیم به حلقه آستین که الان براتون توضیح میدم. ببینید برای این لباس من این رکن ها رو میشمارم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا بافت رکن اینجا هستش و بعد میخوام حلقه آستین رو اینجا بندازم. این 4 تا دونه هایی که برای حاشیه در نظر گرفتم توی این قسمت برای حلقه آستین استفاده میکنم و کم میکنم. مرحله اول به این صورت هستش که باید اینجا نخ رو عوض کنم. دونه اول رو میبافم، دونه دوم رو هم میبافم و بعد اینجا این رو به این صورت کور میکنم. دونه دوم رو از زیر دونه اول در میارم، اینجا یک دونه کور شد و بعد دوباره دونه دوم رو میبافم و بعد اون رو از زیر دونه اول در میارم. 2 تا دونه این قسمت کور کردیم و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. خب پس اولین بار 2 تا دونه کور میکنیم و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. بافتمون رو ببینید مدلمون همونطوری ادامه پیدا میکنه. الان این قسمت این 7 تا دونه هستش که بیضی رو بافتیم، پس بالا باید 7 تا دونه ساده ببافیم. خب الان 1 2 3 4 5 6 7. یعنی الان ببینید این 2 تا دونه ای هستش که از 4 تا دونه مونده، 2 تاش که حذف شد، الان 2 تا مونده. خب بعد از اینجا باید 7 تا بشماریم 1 2 3 4 5 6
7. خب این 7 دونه ساده هستش و نمیخواد بیضی درست بکنیم. 7 دونه بعدی رو باید بیضی درست بکنیم. خب 7 میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و بعد همون مراحلی رو که قسمت های قبل انجام دادیم رو انجام میدیم. دونه اول رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 7. خب این دو رج رو بافتم 7 دونه رو و بعد دوباره برمیگردم. حالا باید یک دونه این سمت بذارم نبافته. 2 3 4 5 6. یک دونه نبافته اینجا. 2 3 4 5. یک دونه نبافته هم این سمت و بعد بافتمون رو ادامه میدیم. خب بافتمون رو ادامه میدیم. 7 دونه باید به شکل ساده الان بافته شه. 2 3 4 5 6 7. وقتی میگم 7 دونه به شکل ساده یعنی دیگه بیضی نمیخواد اون رو درست بکنیم. ببینید الان اینجا این زیر بیضی هستش، بالاش 7 دونه ساده بافتم. الان این قسمت به این شکل ساده هستش، بالا باید بیضی رو درست بکنیم. خب الان 7 دونه من میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 و بعد برمیگردیم. 1 2 3 4 5 6 7 برمیگردیم. من این رج رو کامل میبافم. 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 بافتم رو ادامه میدم. 7 دونه به شکل ساده میبافم. 1 دیگه آخر هستش دوستان. کل دونه ها باید از زیر بافته بشه. خب حالا باید این قسمت هم 2 تا دونه کم بکنیم. خب کم کردن این قسمت میشه این رج. خب دونه اول رو در میارم. دونه دوم رو از رو هستیم از رو میبافم و توی این قسمت بافت از رو هستش. به این صورت یه دونه کم میکنم. دوباره دونه بعد رو میبافم و بعد الان اینجا هم 2 تا دونه کم شد و بافتم رو ادامه میدم. همه دونه ها توی این قسمت از رو بافته میشه. خب ببینید الان باید اینجا نخ رو عوض بکنیم و بافت رکن داشته باشیم و 2 تا دونه هم این قسمت باید کور بکنیم. 2 تا دونه این قسمت باید کور بکنیم. این نخمون ببینید اینجا قرار میگیره. اگه من بخوام این رو به این وصل بکنم چون کور کردیم اینجا نمای زیبایی بهمون نمیده. من این رو قیچی زدم و این نخ رو از اینجا وصل میکنم. و 2 تا دونه اینجا باید کم بشه. دونه اول رو میبافم. دونه دوم رو هم میبافم و بعد مثل همین قبل که کور کردیم این کار رو انجام میدیم و بعد اینا رو باید سفت بکنیم. خب الان یک دونه کور کردم. یک دونه دیگه هم کور میکنم. 2 تا دونه و بعد بافتمون رکن هست این قسمت. همه دونه ها رو از زیر میبافم. کلاً 4 تا دونه سمت چپ کور شده. 4 تا دونه باید سمت راست کور بشه و بعد دیگه کور نمی کنیم و مدلمون رو ادامه میدیم تا برسیم به یقه.
الان 2 تا دونه هم این قسمت باید کور بکنیم. خب دونه اول رو در میاریم، دونه دوم رو دوستان از زیر میبافم چون که رکن هست. یک دونه کور میکنم، دوباره اینجا 2 تا دونه و بافتم رو ادامه میدم. خب اینجا بافتمون رو ادامه میدیم تا برسیم به قسمت یقه. ببینید دوستان، من این رنگ بندی که توی این قسمت هستش، این قسمت رو برای پشت در نظر گرفته بودم، ولی تصمیم گرفتم که این رو تغییرش بدم، این رو برای قسمت جلو بذارم، جلوی لباس، و این قسمت با این رنگ بندی رو برای قسمت پشت لباس در نظر میگیرم. من الان این قسمت رو میشکافم و قسمت یقه رو براتون توضیح میدم. دوستان این قسمت رو من برای پشت در نظر گرفتم و بعد از اینکه 4 تا دونه از این قسمت و 4 تا دونه از این قسمت برای حلقه آستین کم کردم تو 2 مرحله، بعد بافتم رو طبق مدل انجام دادم، بافتم و دیگه دونه ها رو کور نکردم چون که میخوام دونه های سرشونه رو با استفاده از قلاب کور بکنم و یک مقدار هم یک سمت رو باید بیشتر ببافم برای اینکه یقه راحت تر بتونیم تنه کودک بکنیم و میخوام که قسمت جلو رو دکمه بذارم و این قسمت رو برای سرشونه رو یکم بیشتر میبافم و 2 تا جا دکمه میزنم که این رو بعد براتون توضیح میدم. الان برای قسمت جلو من ببینید این رو برای قسمت جلو در نظر گرفتم و الان دقیقا مثل همون قسمت پشت سر انداختم، بافتم، حلقه آستین ها رو درست کردم و الان اینقدر بافتم. ببینید یه 5 سانت که مونده تموم بشه، من میخوام که گودی یقه رو در بیارم و الان براتون این رو توضیح میدم. خب الان باید نخ رو جابجا بکنیم و قسمتی هستش که باید رکن ببافیم دوستان. ببینید این رو باید 2 قسمت تقسیم بندی بکنیم. الان ببینید 2 4 6 8 10 12 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 کلا 35 تا دونه داریم. 15 تا دونه وسط رو برای قسمت یقه در نظر میگیرم و اون رو کور میکنم. 10 تا دونه برای این سمت و 10 تا دونه هم برای این سمت. خب ابتدا این 10 تا دونه اول رو دوستان میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. این 10 تا دونه رو بافتم و الان باید 15 تا از قسمت وسط کور بکنیم. 2 تاشو اول من میبافم و بعد به این صورت این دونه رو از زیر دونه قبلی میکشم بیرون. به این صورت این رو میبافم و این رو میکشم بیرون. این 15 تا دونه رو به این صورت کور میکنیم. خب بعد این قسمت 10 تا دونه باقی بمونه. الان 2 4 6 7 8 9 10. این دوتا باید کور بشه. یک دونه هم این باید کور بشه. خب الان ببینید 2 4 6 8 9 با این یه دونه میشه 10 تا. خب اول باید من این 10 تا دونه رو ببافم.
الان بافت ما به این شکل در اومده. الان 10 تا دونه این سمت هست، 10 تا دونه این سمت. ابتدا این سمت رو میبافیم، بعد که تموم شد این قسمت رو میبافیم. خب دوستان، این رج رو که من بافتم، میام قسمت پشت، بافت رکن هست، میبافم. بعد اینجا این دوتا دونه رو هم ببینید به این از این سمت این رو دوتا یکی میکنم. یک دونه هم اینجا کور شد. خب هنوز باید بافت رکنم رو ببافم. این چهارمین رج هستش که برای بافت رکن هست و بعد باید اینجا نخ اضافه بکنم این قسمت. خب این قسمت نخم رو اضافه میکنم و خب ببینید الان این قسمت پایین قسمتی هستش که بیضی ننداختم، پس این قسمت باید بافت بیضی داشته باشم. خب الان من این رو میبافم. ببینید این دوتا، 3 4 5. البته از این سمت باید 7 دونه رو بشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 3. خب من اینو تا انتها میبافم چون که از این قسمت ها دونه کم شده. یک 2 3 4 5 6 7. برمیگردم. 1 2 3 4 5 6. برمیگردم. یعنی دقیقا مثل همین قسمت های پایین که مدل رو مینداختیم باید همون رو تکرار بکنیم. خب الان این رو تا انتها میبافم. اول من این رو یک گره بزنم. خب دونه ها رو از رو میبافم. الان باید نخم رو عوض بکنم. خب بافت رکنم رو میبافم. دومین رج هستش برای بافت رکن. خب
ببینید الان این رو من سفتش میکنم. اینا رو باید با سوزن بعد بهتون میگم که باید چه کار بکنید. ببینید خب الان بافت ما به این شکل در اومده دوستان. برای یقمون به این شکل در اومده. همین کارهایی که این قسمت انجام دادیم این قسمت هم باید انجام بدیم. من یک رج دیگه بافت رکنم رو میبافم. خب من این رو بافتم. ببینید این تکه رو باید که اول بافتیم رو بذارید و دقیقا باید همین اندازه بشه دوستان. ببینید حلقه آستین رو روی هم بذارید. اگر اندازه نشده بود ببینید الان هنوز اندازه نشده. باید این بافت رکن رو ببافید و بعد این قسمت رو باید ببافیم. خب پس بافت رکنم رو من ادامه میدم. و بعد نخم رو عوض میکنم و الان اینجا بافت بیضی هستش. این قسمت نمیخواد. کلا این رو از زیر میبافم. رج بعد رو هم میبافم و دیگه این قسمت به پایان میرسه دوستان. من این رو کور نمی کنم چون که میخوام با قلاب بهتون نشون میدم که چجور باید این حلقه‌های آستین و این سرشونه ها رو به هم دیگه وصل بکنیم. ببینید الان این قسمت ببینید از این قسمتی که حلقه آستین رو ما کور کردیم، حالا من اینو نمیشمارم، از اینجا 1 2 3 4 تا بافت رکن هست. ببین اینم از اینجا 1 2 3 4 تا بافت رکن هستش. بعد این قسمت رو هم باید نخ اضافه بکنید دوستان، مثل همین قسمت ببافیم. فقط این قسمت رو انتهاش رو من کور میکنم. خب دوستان الان یقه ما به این شکل در اومده. من یک قسمتش رو کور کردم ولی یک قسمت دونه ها رو کور نکردم. من مثلا میخوام این قسمت رو دکمه بذارم، فرقی نمیکنه که کدوم قسمت رو انتخاب بکنید. بعد اینها رو به این صورت برعکس باید بذارید دوستان. نگاه کنید اینجا پشت لباس هست، این قسمت هم پشت لباس هستش و الان من میخوام این دونه های این قسمت سرشونه رو با دونه های این قسمت رو که 9 تا دونه هستش رو با هم دیگه با استفاده از قلاب کور بکنم. بعد ولی این قسمت رو میخوام یکم بیشتر ببافم که جا دکمه بزنم و این رو بهتون نشون میدم با استفاده از همین. چون که ببینید الان این قسمت باید رنگ عوض می شده دیگه. من از همین رنگ استفاده میکنم و به این صورت این رو کور میکنم. ببینید یک دونه از دونه که میل سمت خودم رو میگیرم با یک دونه از این دونه و این رو به این صورت دوتا یکی میکنم. دوباره یک دونه از دونه های میل سمت خودم و یک دونه از دونه هایی که برای میل پایین هستش زیر هستش رو میگیرم و این سری سه تا رو با هم یکی میکنم به این صورت تا این دونه های سرشونه تموم بشه. حالا این دونه در رفت، من این رو میگیرمش. خب
دوباره یک دونه از این دونه و یک دونه از این دونه و سه تا رو با هم یکی میکنم. این رو دوستان ادامه میدیم تا دونه های سرشونه تموم بشه. نخهای اضافی هم که این قسمت های بغل مونده بود رو من با استفاده از سوزن داخل دو بافت مخفی کردم که شما هم میتونید همین کار رو انجام بدید. خب الان 2 تا دونه فقط مونده. خب دونه آخر رو هم میگیرم و این نخ رو هم سفت میکنم. خب دونه ای که مونده، خب ببینید دوستان الان ما باید این قسمت رو دیگه احتیاج نداریم دیگه، باید کور بکنیم. با استفاده از میل این قسمت رو کور میکنیم. ببینید به همین صورت کمی رو سفتش میکنم و بعد ادامه میدم. کلا باید این قسمت 9 تا دونه بمونه برای سرشونه و من یه چند رجی میخوام بافت رکن ببافم و جادکمه بزنم. نیازی نیست که این قسمت رو خیلی سفت کور بکنید. کلا باید 9 تا بمونه. 2 4 6 8 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا. خب این 9 تا دونه که مون دوستان، خب من بافت رکنم رو ادامه میدم. یه 2 3 رج بافت رکن میبافم و بعد جادکمه میزنم. این رو بعدا باید درست کنم. خب من یک رج دیگه میبافم بافت رکنم رو. دیگه اینجا نمیخواد رنگ رو تغییر بدید دوستان، دیگه ادامهش رو با همین رنگ رو استفاده میکنم و کلا بافت رکن میخوام ببافم برای این قسمت. خب الان ببینید ما کلا این قسمت 2 4 6 7 8 9 تا دونه داریم. خب اولین جادکمه رو همینجا من میزنم، دومی دونه رو میبافم، بعد یک دونه ژوته میزنم و 2 تا یکی میکنم.
یک دونه جا دکمه اینجا زدم و بعد بافتم رو ادامه میدم. اینجا ببینید دو تا دونه اینجا هستش، یه دونه باید ژوته اینجا بزنم، اینجا رو دوباره باید 2 تا یکی بکنم. اینو 2 تا یکی میکنم، یک ژوته میزنم و 2 تا دونه رو از زیر میبافم. یعنی الان من 2 تا جا دکمه زدم، یکی این قسمت دوستان، یکی این قسمت و یه دو رژ میبافم. دوباره بافت رکن. دو تا جا دکمه این قسمت هستش. خب الان ما میخوایم به این صورت در بیاد دیگه نیازی نیست اینو کور میکنیم دوستان. ببینید به همین صورت این رو کور میکنم، از زیر باید ببافم. دکمه ها تو قسمت جلو دوخته میشه و اینجا هم جا دکمه زدیم. خب ببینید این قسمتی که به هم وصل کردیم به این دوستان، ببینید این قسمتی که با استفاده از قلاب کور کردیم به این شکل در اومده. بعد این قسمت ها رو اینجا رو من یک نخ اضافه کردم، با استفاده از قلاب این رو به این شکل بافتم، هم برای این قسمت هم برای حلقه آستین که الان این قسمت رو گذاشتم که براتون توضیح بدم. ببینید دوستان الان من تا اینجا رو با استفاده از قلاب به این صورت بافتم دور تا دورشو. الان رسیدم به حلقه آستین برای این قسمت که این رو به این صورت ببینید باید انجام بدید. که بهمون یک حاشیه یک دست بده. ببینید کل بافت رو به این صورت با استفاده از قلاب میبافیم. یعنی از هر گندمی که میبینیم یه دونه اینطوری میبافیم. خب اینو من تا انتها به این شکل میبافم. دوستان این قسمت رو همونطوری که براتون توضیح دادم با قلاب بافتم و الان دوختش رو براتون توضیح میدم. ببینید این رو باید طوری بدوزید که این قسمت هایی که بافت رکن هست در امتداد همدیگه باشه، ادامه پیدا بکنه. ببینید بالا و پایین نباید باشه، بافتتون بعد از آب در میاد. خب ببینید برای این که این رو بدوزید این رو به این صورت قرار بدید دوستان، نگاه کنید این رو به این صورت قرار بدید. بعد از همین نخی که ابتدا هست این رو نخ بکنید، بعد به این صورت باید بدوزید.
این رکن ها رو کنار هم دیگه قرار بدید. از قسمت روی لباس بدوزید که بافت ها رو کنار هم دیگه قرار بدید و مشخص باشه. ببینید دوستان، این رکن ها رو بگیرید به این صورت. ببینید این رکن ها رو بگیرید با رکنی که این قسمت هستش به این صورت، این بافت رکن این قسمت رو با این قسمت و بعد این قسمت هایی هم که ساده هست رو به این صورت بدوزید. دوباره این رکن های این قسمت رو با این قسمت بگیرید. دوباره این رکن رو با این رکن این سمت این به این صورت که بدوزید، ببینید به این شکل در میاد. و بعد این ساده بافی ها رو هم به این صورت، یعنی دونه ها رو کنار هم دیگه قرار بدید و اونها رو به هم دیگه وصل کنید. قسمت های ساده رو به هم دیگه وصل کنید. قسمت هایی که بافت رکن هست به هم دیگه وصل کنید. به این صورت من این رو تا انتها می دوزم. دوستان، همونطوری که براتون توضیح دادم این قسمت ها رو دوختم. ببینید به این شکل در اومده. این قسمت هم ببینید به این شکل هستش و بافت ما به انتها رسید. اگر دوست داشتید دوستان عضو کانال بشید و با لایک و کامنت از کانال من حمایت کنید. از همه شما ممنونم دوستان عزیز. تا هفته بعد که یک لباس کودک دیگه رو بهتون آموزش میدم، همه شما رو به خدا میسپارم. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا حافظ.